امشب در 24 واکنش‌های گسترده به انتشار فایل صوتی صحبت‌های دونالد ترامپ درباره اسناد محرمانه حمله به ایران. رئیس جمهوری پیشین آمریکا تحقیقات درباره پرونده اسناد محرمانه رو حقه انتخاباتی خونده. سفر نخست وزیر اسرائیل به چین به دعوت پکن. نتانیاهو گفته آمریکا متحد اصلی کشورش باقی میمونه. حمله مجدد رهبر جمهوری اسلامی به فضای مجازی. علی خامنه‌ای از قوه قضاییه خواسته با افرادی که امنیت روانی جامعه رو به گفته او به هم میزنن برخورد کنه. و شیرین عبادی برنده جایزه ارنست همینگوی ایتالیا کتاب تا آزادی فشارهای حکومت ایران رو بر شیرین عبادی شرح میده. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. در ادامه واکنش‌ها به پخش فایل صوتی دونالد ترامپ، خود او تحقیقات مرتبط با پرونده اسناد محرمانه رو حقه‌ای برای مداخله در انتخابات توصیف کرده. دیشب رسانه‌های آمریکایی فایل صوتی از دونالد ترامپ رو منتشر کردند که تایید می‌کنه او اسناد فوق محرمانه رو بعد از پایان ریاست جمهوریش نگه داشته و به افرادی نشون داده که مجوز امنیت لازم رو برای دسترسی به اسرار دولت آمریکا نداشتند. پخش این فایل صوتی بعد از اون که آقای ترامپ در پرونده نگهداری غیرقانونی اسناد محرمانه به دادگاه فدرال میامی احضار شد و در برابر 37 فقر اتهام اعلام بیگناهی کرد. این بخشی از فایل صوتی. خب حرف از مارک میلی شد. بذار ببینم. یه نمونه به شما نشون میدم. میلی گفت من میخواستم به ایران حمله کنم. عجیب نیست؟ اینجا یه کپی بزرگ ورق دارم. این یکی تازه پیداش شده. نگاش کنید. این کار اون بود. اونا بودن که این طرح رو به من دادن. حرفایی رو که میگم خصوصی باشه، اما اونا این طرح رو به من دادن. کار اون بود. کار وزارت دفاع اون بود. تعدادی رو دیدم. کار خودش بود. این کار من نبود. کار خودش بود. توش صفحه ها پر از انواع و اقسام مطالبه. اینجا رو ببینید. الان پیداش کردم. غیر قابل باوره مگه نه؟ این باعث میشه من برنده بشم. البته این سند بسیار محرمانه است. اطلاعات محرمانه توشه. رازه. اینو ببین. اگه جای من هیلاری بود اینو به آنتونی وینر میفرستاد. این غیر قابل باوره مگه نه؟ داشتم میگفتم چون راجبش داشتیم صحبت میکردیم. مارک میلی گفت ترامپ میخواد به ایران حمله کنه، اما این طرح ارتش بود که به من داده شد. فکر کنم ما احتمالاً میتونستیم از حالت محرمانه خارجش کنیم. به عنوان رئیس جمهور میتونستم، اما الان نمیتونم. جالب نیست؟ آره خیلی باحاله. شما حرف منو باور نمیکردید، اما حالا باور میکنید. این فوق العاده است مگه نه؟ آرش آرامش عقدان و کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو با ماست. انتشار این فایل صوتی الان در خود روند رسیدگی به پرونده چه تأثیری میذاره؟ هنوز این سند به عنوان سند قابل ارائه است، یعنی در خود سند دستبردی نشده. اما سوال اینجاست که اگر این به عنوان یکی از بخش‌ها، ببینید چند روز پیش آقای جک اسمیت دادستان ویژه یک لایحه‌ای را آورد برای اینکه یک سری شاهدین اضافه بکنن، بهش میگن آندر سیل، تحت مهر عموم. بسیاری از این مدارک و این شواهد هنوز اسمشون رو نمیدونیم و مدارک درسته که ماهیتش رو میدونیم چیه، ولی از خود اصل قضیه خبردار نیستیم. اینا آندر سیلن، تحت مهر عمومن. چه دادستانی چه وکیل مدافع اگر این خطا رو کردن و اومدن این رو انتشار دادن، خود قاضی اینا رو میتونه مؤاخذه کنه و بهشون به قول معروف پشت دستشون بزنه، حتی میتونه از پرونده بندازشون بیرون. اگه کار دادستان بوده کار دادستان باشه یا کار وکیل مدافع. حالا اگر کار دادستان بوده باشه، خطای بسیار بزرگ. دادستان الان توپ تو زمین دادستانه. تنها شانسی که ترامپ داره، میگم از من پرسید 1 تا 10 چند میبازه، گفتم ایشون 15 محکومه. من هنوزم که هنوزه این رو دیگه اصلا اسناد و شواهد رو از اون نوک قله‌ش هم نگاه میکنید، پرونده است بسیار واضح. بعدم ایشون برخلاف حرفایی که برخلاف توصیه وکلاش ساکت نمیشینه دیگه. صبح و شب شده کابوس وکیل مدافع، صحبت میکنه، توییت میزنه، فحش میده، حرف میزنه، تهدید میکنه. یه پرانتز همینجا باز کنم. الان هیئت منصفه که هنوز انتخاب نهایی نشده، خب این الان تاثیر میذاره دیگه نه؟ یعنی یک انسانی که ممکنه فردا بشه جزء هیئت منصفه داره این حرفا رو میشنوه، این صدا رو میشنوه. حالا میخواستم بگم اگر ولی طرف مدافع اومد اینا نشر کرده، هدفش میتونه 2 تا باشه. یکی آمدن و آلوده کردن اون استخر، بهش میگیم جوری پول، اون حوزه استخر افراد پتانسیل به عنوان افرادی که میتونن بالقوه
در هیئت منصفه خدمت کنند. ما تو آمریکا چجوری هیئت منصفه انتخاب می‌کنیم؟ شما یه ورقه میگیرید، ما که انتخاب برای رأی دادن ثبت نام می‌کنید، ممکنه پارسال، سال بعد هر از گاهی براتون یه ورقه بیاد که آقا باید بیاد فلان دادگاه به عنوان وظیفه شهروندی. 99% آدم‌ها انتخاب نمیشن. شما میرید صبح 10 نفر 12 نفر واسه دادگاه رو انتخاب میشن، شما میاد خونه. پرونده‌ای ولی بودن، مثلا پرونده بزرگ آقای اوجی سیمپسون بود سال 1994 دادگاه ایالتی در مرکز شهر لس آنجلس. فکر کنم حدوداً 1000 نفر رو مصاحبه کردن تا تونستن 12 تا عضو اصلی و 5 تا عضو بدل انتخاب کنن. اون حوزه‌ش هم عوض شد اتفاقا. کجا؟ مال دادگاه اوجی سیمپسون. خب دیگه اول قرار بود ایشون قتل رو در بیولی هیلز انجام داده بود، در برنتفورد. ولی وکلاش که من همیشه میگم توی یک پرونده اگه هرم وضع کنیم، از همه مهمتر برای برد و باخت شما، از همه کم اهمیت‌تر اینه که حق با شماست یا نه، بعد از اون وکلاتون کیان، ولی از همه مهمتر اینه که کجا داریم می‌جنگیم، ونیو. آقای اوجی سیمپسون اگر در برنتفورد 12 تا هیئت منصفه میان سال سفید پوست در برنتفورد، خب رنگین پوست اون موقع به خصوص خیلی کمتر بود، احتمال اینکه کاملا به صورت کاملشون تبرئه نشه و محکوم بشه زیاد بود. وکلاش این پرونده رو به عنوان این بحث رو کشیدن جلو که اینجا نمیتونه دادگاه عادلانه باشه، آوردنش در داونتاون یا در مرکز شهر لس آنجلس و یک هیئت منصفه تقریبا مخلوط گرفتن و اون جنش نجات داد. بگذریم از اینکه دادستانی چه فاجعه‌ای بود و پلیس لس آنجلس چه اشتباهات زیادی کرد، ولی اگر اسناد و مدارک علاقه اوجی سیمپسون بود، همچین محکمه پسند بود رو میگرفتیم، در برنتفورد ایشون نمیتونست پرونده رو ببره. پس برگردیم حالا سر قضیه این که چیکار میخوام بکنن از این دو هدفی که ممکنه وکلای مدافع داشته باشن اگر نشت از اینها صورت گرفت. یکیش دخل و تصرف و خراب کردن این استخر به قول معروف افراد پتانسیل هیئت با قوه هیئت منصفه است. و دوم، من برمیگردم پرونده 1999 یه آقایی بود به اسم رادنی کینگ، مرد رنگین پوستی بود که پلیس بارها بهش گفت وایسا، وای نستاد، در فریوی گرفتنش، با باتوم برقی زدن، لهش کردن و ایشون شورش‌های 1992 در کالیفرنیا به خاطر آقای رادنی کینگ بود، پلیس لس آنجلس. دادگاه ایالتی آمد، جای نزدیک محلی هم بود که من بزرگ شده بودم، دادگاه منطقه سیمی ولی نزدیکای جنوب کالیفرنیا بین لس آنجلس و سانتا باربارا، منطقه خیلی پلیس نشینه. هیئت منصفه همه سفید انتخاب شدن. مدافعین اون فیلم کتک خوردن ایشون رو اونقدر به هیئت منصفه نشون دادن، دفعه اول هیئت منصفه گریه می‌کردن، دفعه 64م براشون عادی شده بود. شما موقعی که میایید دیگه این حساسیت رو کم می‌کنی، این شوک دیگه نداره. دفعه اول گوش کردی، دفعه دوم گوش کردی، دفعه 64م گوش می‌کنی، آقا گفت دیگه، آقا ولمون کنه بریم خونمون. محکوم نشد، اون پلیسا همه تبرئه شدن. دولت امریکا مجبور شد اینها رو بیاد در دادگاه فدرال و اونجا محکوم بکنه، ببره در دادگاه فدرال برای نقض حقوق قانون اساسی سیویل رایت، حقوق مدنی آقای رادنی کینگ. فقط ربطی هم داشت پرونده رادنی کینگ به آقای اوجی سیمپسون. میگفتن بسیاری از اونایی که حکم به تبرئه سیمپسون دادن 2 سال بعد نزدیک همون محله در کل کالیفرنیا عملاً انتقامی بود که داشتن از دولت ایالتی میگرفتن و از پلیس لس آنجلس میگرفتن برای بلایی که سر رادنی کینگ آوردن. بگذاریم. ولی این اگر قاضی بفهمه چه دادستانی کرده، چه وکیل مدافع کرده، مجازات داره. در اون شکی نیست. شما نمیتونید همینجوری بیاد اسناد مدارک دادگاه رو، و همیشه میگم یک وکیل خوب به موکلش همیشه میگه less is more، کمتر همیشه بیشتره. صحبت نکن، شلوغ پلوغ نکن مگر اینکه موقعش باشه و موکل باید گوش بده که ایشون خب میدونید دیگه این چند ده وکیل تو این چند سال عوض کرده، به حرف وکلا گوش نمیده و بعدم پولشون رو نمیده. آقای ترامپو میگم. یه نکته که در این فایل صوتی به نظر میاد اینه که آقای ترامپ میدونه که در موقعیتی نیست که بتونه این اسناد رو از طبقه بندی خارج بکنه، اما خود فعلی رو که اون لحظه داره انجام میده و به حضار اونجا در مورد این حمله که پنتاگون برنامه‌ریزی کرده بود برای ایران داره توضیح میده، به نظر نمیاد که چنین حسی داره که آنچه که داره انجام میده غیر قانونیه. شما حست غیر قانونی باشه یا نباشه در خلاف، اول اینکه من میخوام به شما نشون بدم چجوری در دادگاه اتفاق خواهد افتاد. یکم، اولین کاری که میکنه دادستان، البته اگر آقای ترامپ بیاد به عنوان شاهد علیه خودش حرف بزنه یا حلاله یا علیه خودش، شما میدونید در ایالات متحده ما یک سیستم قانونی بسیار پیشرفته و سالم داریم. شما نمیتونید کسی رو مجبور کنید علیه خودش اعتراف کنه. حتی اگر نخواست به عنوان شاهد بیاد اونجا جلوی قاضی بشینه، مجبور نیست، میتونه کاملا سکوت اختیار کنه و سکوت دال بر متهم محکوم بودن و مجرم بودن نیست. یکی از زیبایی‌های قانون اساسی مملکتی که امثال جان ادمز و آقای جفرسون در قانون اساسی گذاشتن، متمم 4 و متمم 5 و متمم 6 قانون اساسی، اینها زیباترین متممایی که بعد از آزادی و یا متمم 1 به نظر من در قانون اساسی هستن. اما بر فرض بگیریم که آقای ترامپ الان نشسته عنوان شاهد، دادستان خواهد پرسید خب شما آیا میدونی که یک نواری هست، یک تو نه نمیدونم، پخش کنید. قسمت اول پخش میشه که صحبت از ترامپ، بعد قطعش میکنن همونجا، میگه آیا شما اون کسایی که اونجا نشسته بودن
بک‌گراند امنیتی داشتن نمیدونم. خب پخش کنه، خودش میگه من نباید به شما نشون بدم. قسمت بعدی رو پخش میکنه، همه کلیپ‌های بگین 3 ثانیه 4 ثانیه رو تقطیع میکنن، تک تک هیئت منصفه جوابای بله و نه یا دروغ‌هایشون رو قشنگ همونجا بسنجه. خیلی کوتاه، اگر همین چون به متهم پنجم اشاره کردید، به نظرتون اگر کار رو اونجا بکشه آقای ترامپ پاسخ خواهد دادی از حق وکلاش حتما بهش خواهند گفت که پاسخ نده، اصلا نرو پشت میز شاهد بشین. آقای ترامپ که خدا میدونه چه خواهد کرد، هیچ بعید نیست که بگه نخیر، چون برای ایشون دیگه میدونه. ببینید این پرونده از لحاظ حقوقی، من بارها میگم مسئله سیاسی با این آقا دارن مردم جدا. از آقای ترامپ دست راستی‌تر تندتر هم هست، آقای دسنتس هست، مایک پنس هست که میتونن جمهوری‌خواه خیلی بهتری هم باشن، خیلی هم تندروتر هم موازهشون از جمهوری اسلامی بدتره، هرچند که من آقای ترامپ رو خیلی هم چیز جمهوری اسلامی نمیدونم، حالا بگذاریم اون بحثش شده است. اما مسئله اینجاست از لحاظ حقوقی، از رفتار ایشون هم کاملا معلومه که از نحوه برخوردش پرونده تمام شده است. ایشون بالاخره روز عادلانه در دادگاه خواهد داشت، ولی پرونده همونطور عرض کردم قبلا میدونید که درصد برد دادستان‌های فدرال در این مملکت چقدر بالاست، تقریبا 100%. دادستان ویژه که تقریبا 100%. اگه وکیلش ایشون وکیل خوبی باشه و نخواد پروانه‌اش از دست بده، باید بشه که شما نرو اونجا، چون نمیتونی کنترلش کنی. میشه حرفایی میزنه که هم قاضی هم هیئت منصفه تحت تاثیر منفی قرار میدن، ولی برای تبلیغ سیاسی و جوگیری و به قول معروف چه به فارسی بهش میگن هوچیگری سیاسی، برای اینکه بالاخره افرادی هستن، خودش گفت طرفدارای افراطیشونه که در این فرقه هستن، نه جمهوری خواه نمیگم، کسانی که فرقه ترامپن، جمهوری خواه رو نمیگم، فرقه ماگا MAGA Make America Great Again، گفت من اگر کسی رو در خیابون پنجم نیویورک با اسلحه هم بکشم فرقی نمیکنه. و متاسفانه اینها هستن که الان به قول معروف دور ایشون هستن و هر چی هم بگید از شمس از آفتاب الان بگی روزه میگن شب، اگه بگی شب میگن روزه. ممنونم از شمارش آرامش عقده‌ان و کارشناس امنیت ملی. موضوع مهمی هست هم اینجا برای ایالات متحده طبیعتاً و هم برای ایرانی‌ها، چون به شکلی داستان ایران هم در این فایل صوتی بهش اشاره شده. در بخش دوم برنامه 24 مفصل به این موضوع خواهیم پرداخت و دوباره از حضور شما استفاده می‌کنیم. ممنونم. نخست وزیر اسرائیل میگه با دعوت چین به پکن میره، اما همزمان تاکید کرده که آمریکا متحد اصلی کشورش باقی میمونه. در بیانیه منتشر شده از سوی دفتر نتانیاهو اومده که دولت جو بایدن 1 ماه پیش از احتمال این سفر مطلع شده. در این بیانیه آمده نخست وزیر در دیدار با هیئتی از اعضای کنگره آمریکا گفته همکاری‌های امنیتی و اطلاعاتی بین ایالات متحده و اسرائیل در بالاترین سطح خودشه. این سفر در حالیه که اخیراً محمود عباس رئیس تشکیلات خودگردان فلسطینی هم به پکن سفر کرده بود. تایمز آف اسرائیل نوشته بعضی مقامات امنیتی و نظامی کشور تلاش میکنن نتانیاهو رو از این سفر منصرف کنند. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم با ماست. آقای امیر، با توجه به اینکه چینی‌ها در مذاکرات بین ایران و عربستان هم نقش پررنگی بازی کردن و عملاً به نتیجه‌هایی هم رسیدن و باز با توجه به اینکه آقای عباس هم تازگی به پکن سفر کرده، چقدر فکر میکنید که چینی‌ها میخوان یک نقش میانجیگر بازی بکنن در دعوای بین اسرائیل و فلسطینی‌ها؟ ببینید، دولت چین تا 1-2 سال پیش یک بازرگان بود و اون چرا که در خاورمیانه و کشورهای آفریقایی جستجو میکرد مواد خام بود. الان مدتی است که دولت چین از مرحله واسطه بازرگانی به وساطت دیپلماتیک پای گذاشته. آنچه که بین ایران و عربستان به دست آمد که دیگران موفق نشده بودند، مذاکرات حدود 3 سال 4 سال در عراق ادامه داشت و نتیجه نگرفت، ولی از لحظه‌ای که چین وارد صحنه شد این کار انجام شد و اسرائیل بسیار نگرانه که چین بیاید و اقدامات دیگری رو در این زمینه انجام بده که به زیان اسرائیل باشه. اسرائیلی ها می‌ترسن که این واسطه‌گری و این که ایران و عربستان به توافق رسیدن زمینه یک سلسله همکاری‌های بسیار خطرناک باشه. البته شخص من فکر میکنم که اشتباه میکنن. نکته دیگر این است که چین میخواهد ابرقدرت بشه. نکته سوم این است که ایالات متحده کم کم داره دست و پای خودش رو از خاورمیانه جمع میکنه و میره. بنابراین نه فقط عربستانه که به دنبال شریک مطمئن‌تری میگرده و به چین نزدیکتر میشه، بلکه اسرائیل هم باید حساب کار خودش رو بکنه
و اگر روابط دوستیش با چین بیش و بیشتر بشه شاید بتونه در اقدامات آینده چین تاثیرگذار باشه. نکته مهم دیگر این است که اکنون مدتی است که برخلاف یعنی علی رغم آنچه که شما از خبر نقل کردید که روابط بسیار دوستانه است، قبول دارم روابط نظامی اسرائیل و آمریکا بسیار دوستانه است، ولی روابط سیاسی به تیرگی گراییده. در واقع از موقع به روی کار آمدن آقای بایدن این روابط بحرانی شده و دولت اسرائیل بسیار ناراضی است از سیاست‌های آقای بایدن، در واقع از ناتوانی او در اجرای برخی عملیات لازم در خاورمیانه و خودداری آقای بایدن از اینکه بیاید گزینه نظامی رو روی میز بگذارد. اختلافات بسیار زیاده. یک اختلاف دیگری هم اخیراً بین اسرائیل و ایالات متحده آقای بایدن به وجود اومده و اون اظهار نظرهای هم شخص آقای بایدن و هم خانم کاملا هریس در مورد آنچه که نتانیاهو انقلاب یا دگرگونی قوه قضاییه اسرائیل مینامه و اونها میگویند که این ممکنه زمینه دیکتاتوری رو به وجود بیاره. اینها همه عواملی است که باعث شده که دولت آقای نتانیاهو خودش رو به چین نزدیکتر بکنه، شاید بتونه یک نفوذی در اقدامات آینده چین در خاورمیانه داشته باشه و سوی دیگر به ایالات متحده آقای بایدن نشون بده که ما گزینه‌های دیگری رو روی میز داریم. الان 2 سال تمامه که دولت‌های اسرائیل میکوشن دولت آقای بایدن رو متقاعد بکنن که راه حل دیپلماتیک یعنی سیاست دیپلماسی با حکومت ایران کارساز نخواهد بود و ایشون هنوز به این باور نرسیده و هنوز حاضر نیست که علنا بگوید که گزینه نظامی روی میز است. چین روی حکومت ایران هم تاثیرات بسیار زیادی داره، بنابراین به سود دولت آقای نتانیاهو و شاید کشور اسرائیل باشه که یک دریچه تازه‌ای در روابط اسرائیل و چین گشوده بشه که در مجموع به سود دولت آقای نتانیاهو و کشور اسرائیل باشه، گرچه برخی سیاستمداران در اسرائیل هستن که درست عکس این رو میگن، میگویند که ایالات متحده رقابت شدیدی با چین داره و اگر اسرائیل به چین نزدیک بشه باعث دلخوری و ناراحتی دولت آقای بایدن خواهد شد. ممنونم از شما. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم. رئیس سازمان اطلاعات و امنیت داخلی اسرائیل میگه جمهوری اسلامی در تشکیل یک گروه تروریستی در کرانه باختری به نام آشیانه شیر نقش داشته. روننبار رئیس شین بت گفته این گروه به شدت تحت تاثیر جمهوری اسلامیه و دست ایران در شکل‌گیری این گروه مشخصه. او همینطور گفته جمهوری اسلامی جوانهای تندرویی رو که در فضای آنلاین یا مجازی به سمت ترور گرایش دارند جذب میکنه و برای اونها کمک مالی و سلاح میفرسته. در همین حال وزیر دفاع اسرائیل اعلام کرده که این کشور در بزرگترین توقیف ارز دیجیتالی میلیون‌ها دلار رمز ارز متعلق به نیروهای قدس سپاه پاسداران و حزب الله لبنان رو توقیف کرده. یوآف گالانت توضیح نداده که نحوه رهگیری مبالغ چطور انجام شده و آیا عواملی در ارتباط با اون شناسایی و بازداشت شدن یا نه. آقای گالانت نگفته که مبلغ دقیق توقیف شده هم چقدره. گالانت هشدار داده هر کس که در کار تامین مالی تروریسم یک هدفه و اسرائیل با اون مثل تروریست برخورد میکنه. بن سبتی، پژوهشگر مسائل اسرائیل و ایران از تل‌آویو با ماست. آقای سبتی، ایران میدونیم که در غزه بالاخره تا حدودی نفوذ قابل توجهی داره به واسطه حماس، ولی در سمت مناطق فلسطینی در کرانه غربی کمتر بوده تا اینجا نقشش. چقدر فکر میکنید که این اوضاع در حال تغییر کردن با توجه به این گزارشات اخیر؟ با سلام به شما و شب بخیر به شما و بینندگان عزیز. بله، کاملا این اوضاع در حال تغییر هست. ما شاهد آشوب‌های بیشتر و تنش‌های بیشتری در شهرهای این مناطق کرانه باختری هستیم، نه فقط در غزه که در واقع تحت سلطه کامل حماس هست. اونجا میشه گفت تقریبا
از منطقه اسرائیل جدا شده و خودش به یک کشور دیگه‌ای تبدیل شده، ولی این مناطقی که هنوز تحت حمایت و سلطه امنیتی اسرائیل هست، در اونجا هم تحرکاتی پیدا شده در 1 سال اخیر و 9 ماه اخیر شاید، و یکی از اون مثالهاش همون گروه لانه شیرها هست که اینها واقعا با یک طرز عجیبی به وجود اومدن، بسیار سریع و عملیات بسیار شدید و خشونتباری هم داشتن در چند ماه اخیر در اسرائیل و واقعا اینها تعجب آور بود و بدون دستی که اونها رو هدایت میکنه تقریبا غیر قابل باور بود که اینها از خودشون به وجود اومدن در اون مناطق جنین و نابلس و الان معلوم میشه که در واقع دست رژیم جمهوری اسلامی پشت سر اونها بوده و بدون تعلیمات، بدون تامین مالی، بدون اسلحه‌ای که به اونها برسه نمیتونستن به همچین جایی برسن و ما حتی چند روز پیش شاهد یک آزمایش موشکی هم از اطراف شهر جنین بودیم به طرف اسرائیل که خوشبختانه در هوا منفجر شد، ولی این نشون میده که چقدر معلومات جنگی و تروریستی از سوی رژیم ایران به این طرف سرازیر این تهدید بزرگیه برای اسرائیل. اینطور نیست برای اینکه غزه بالاخره کم و بیش در حصار، به این راحتی نیستش که کسی از غزه به سمت اسرائیل بیاد. آنورش هم که دریا هست، مرزش با مصر هم که بسته است، اما کرانه غربی شرایط متفاوتی داره، کم و بیش با دنیای بیرون در ارتباط اسرائیلی ها، حالا میدونم به تعداد زیاد، ولی میرن به کرانه غربی، فلسطینی ها از اونجا میرن در مناطق اسرائیلی کار میکنن. چقدر این نگرانی به نظرتون از نظر امنیتی جدی اگر جمهوری اسلامی اونجا بتونه فعال بشه؟ ببینید در واقع این رویای بالاترین رویای میشه گفت رهبر ایران که همونجور که چند روز پیش هم به سران حماس و جهاد اسلامی گفت که غزه دیگه کارش تمومه و الان موقع کرانه باختریه و اونجا مهمتر هست، چون اونجا مکانهای مقدس همه ادیان هست، هم شهرهایی که برای هر دو یا هر سه طرف مهم هست اونجا هستند و هم شهرک نشین های اسرائیلی در اونجا به قدری با ساکنان عرب در هم وجود دارن و در هم زندگی میکنن که اینا جدا کردنش واقعا سخته و مثل غزه نیست و در این چند ماه اخیر ما واقعا شاهد بودیم که تمام کسانی که اومدن به طرف تل‌آویو و شهرهای دیگه و عملیات انجام دادن از مناطق نابلس و جنین اومدن و همون و اشخاصی بودن که اعضای همین لانه شیران بودن و اومدن در خیابون‌های تل‌آویو به مردم شلیک کردن و همینطور این آزمایش موشکی هم که شده. پس اینها نشون میده که اینها همونطور دارن از ضعف در واقع دولت اسرائیل که مشغول مسائل داخلی دیگر هست، اون مسائل غذایی که آقای منشمین هم گفتن و توجه لازم رو نمی‌کنن به رژیم ایران، به مسئله هسته‌ای، به مسئله ترور و اینها باعث میشه که اینجور سازمان‌های قارچگونه دارن بیشتر و بیشتر میشن و رژیم جمهوری اسلامی داره استفاده میکنه از این وضع ناآرام اسرائیل و اینها متاسفانه در آینده نزدیک بیشتر و بیشتر خواهند شد. و من فقط یک جمله دیگه بگم، به فاصله نابلس تا نزدیکترین شهر در داخل اسرائیل به مرز فقط 18 کیلومتر یا حدود 11 مایل هست. پس شما حساب کنید که هر طرف به قول معروف با یک تیر معمولی هم میتونه به طرف دیگه شلیک کنه. پس واقعا این میتونه باعث تنش بسیاری بشه. ممنونم از شما. بن سبتی، پژوهشگر مسائل اسرائیل و ایران از تل‌آویو. علی خامنه‌ای در دیدار با مسئولان غزایی با حمله دوباره به فضای مجازی دستور ورود این قوه به این مسئله و مقابله سازمان یافته با فعالان فضای مجازی رو صادر کرد. آقای خامنه‌ای گفته عده‌ای در فضای مجازی روی اعصاب مردم راه میرن. رهبر جمهوری اسلامی همینطور با اشاره به اینکه قوه قضاییه تصویر رسانه‌ای خوبی نداره و از رسانه و تبلیغات به درستی استفاده نمیشه، از این قوه خواسته تا تصویر رسانه‌ایش رو اصلاح کنه. یکی از حقوق عامه، حالا مثلا اگر من بخوام مثال بزنم، امنیت روانی جامعه است. اینی که یه عده‌ای بنشینن اونجا با استفاده از فضای مجازی یا غیر مجازی هی رو اعصاب مردم راه برن و امنیت ذهنی مردم رو به هم بزنن، مردم رو بترسونن، مردم رو، این خب خلاف مقتضای احیای حقوق عامه است. این باید تو قوه قضاییه وارد باید بشه. البته اطلاع دارم دادستانی ها بعضی اوقات در بعضی از موارد وارد شدن، کارهایی هم انجام دادن، لکن باید با برنامه ریزی و با انضباط این کار انجام بگیره. این کار باید با قاعده انجام بگیره.
علی اکبر موسوی خوئینی، نایب رئیس کمیته مخابرات مجلس ششم و پژوهشگر فناوری ارتباطات دانشگاه از مریلند اینجا در استودیو با ماست. همین الان هم جمهوری اسلامی یکی از بسته‌ترین فضاهای مجازی دنیا رو تقریبا داره اداره میکنه. چه چیزی است به نظر شما که رهبر جمهوری اسلامی از قوه قضاییه میخواد که باید انجام بدن به زعم او که الان انجام نمیدن؟ با سلام خدمت شما و همه بینندگان گرامی. من فکر میکنم شاید برای پیشگیری از حوادث احتمالی که در آینده بخوان اعتراضاتی بخواد در آینده در تابستون به خصوص بخواد از طرف مردم شکل بگیره، هم به لحاظ مسائل معیشتی که واقعا خیلی شرایط سخت‌تر شده و هم این برخورد بسیار عجیب و بسیار زشتی که با دستور خود آقای خامنه‌ای داره رهبری میشه برای مقابله با این جنبش زن زندگی آزادی، بخواد واکنشایی در پی داشته باشه و البته در ارتباط با برخوردایی که ایشون دارن راجبش صحبت میکنن، من فکر میکنم قبلا خود شخص ایشون با فشار ایشون تمام این کارا صورت گرفته، با همین فیلترنت داغونی که در اختیار مردم هست. روزانه مردم با سختی روزانه با فیلتر شکن‌های مختلف باید برن مثلا از اینترنت استفاده بکنن، چون اینترنت مثل برق و آب واقعا میمونه این روزا. یا همین رو دارم عرض میکنم، برای اینکه الان تقریبا هیچ سایت خبری بین‌المللی یا شبکه اجتماعی نیستش که آزادانه در ایران در دسترس باشه. بین‌المللی یا منظورم حتی اینستاگرام هم کم و بیش فیلتر میکنن. بنابراین مگر اینکه کل اینترنت رو بخوان قطع بکنن، دیگه چه کار دیگری هستش که میتونن انجام بدن؟ تنها بخشی که تا به اصطلاح تا همین چند روز گذشته برخورد با اون بخش صورت نگرفته بود به خاطر پدیده نو بودنش، این وسیله به اصطلاح شبکه اجتماعی صوتی هست به نام کلاب هاوس که تازگی اونم با همین صحبتایی که آقای خامنه‌ای کردن پیشا پیش شروع کردن. ما خبرها رو داشتیم، رسما تایید هم شده. 4 نفر از چهرهایی که در کلاب هاوس فعالیت میکردن حضور داشتن اونجا، گفتگو میکردن، از جمله خانم سایه سیدال که از طرف خواهرشون متوجه شدیم به اعتصاب غذا هم دست دادن و در انفرادی هستن، تحت فشارن، یا آقای دانیال امین و سروناز میساقیان و نیما آبیدنیا، چون بقیه افراد رو ما هنوز رسما ندیدیم تایید بشه، من ذکر نمی‌کنم. این بخش کلاب هاوس تنها بخشی بود که تا به حال باش برخورد نشده بود، وگرنه آقای خامنه‌ای توی بقیه موارد پشت تمام این برخورد با سیستم فعلی اینترنت بودن. آخرین بار هم اگه خاطرتون باشه در همون سخنرانی معروف خدای دهه 60 که ایشون علنی اومدن حمایت کردن یه جورایی از اون طرح صیانت که مخالفت‌های زیادی میلیونی رو از طرف مردم برانگیخته شد و اون تومار بسیار بزرگی رو بالا 1,200,000 نفر حداقل امضا کردن با اسم خودشون مخالفت با اون. قبلش هم توی دهه‌های مختلف مرتب خدا شخص آقای خامنه‌ای پشت این داستان بوده دیگه، همه نوع برخورد انجام دادن، ولی جنگ با تکنولوژی ما می‌دونیم که نتیجه‌ای نداره و خواسته‌هایی که اونها دارن رو واقعا برآورده نمی‌کنه، فقط یک جورایی وقت تلف کردن و یک نوعی فرار از واقعیت هست. من در دوره‌های قبلی هم دیده بودیم با خود همین ماهواره چه برخوردایی صورت می‌گرفت. شخص ایشون باز پشت اینها بود. نتیجهش این شد که 40 خورده میلیون به عبارت رسمی که خودشون اعلام کردن که خیلی هم بیشتر از اینه، امروز مردم تو ماهواره دارن استفاده می‌کنن. با همه اون برخوردایی که شد، عملیات راپل انجام دادن. در مجلس ششم خود ایشون خاطرم هست که به شورای انقلاب فرهنگی دستور دادن و گفتن که بخش خصوصی رو سعی کردن مانعش بشن. مجلس واکنش نشون داد. به هر حال اون زیرساخت توسعه اینترنت چون پیشرانش بخش خصوصی بود، خوشبختانه با کمک مجلس و دولت پیش رفت. نتیجه‌ای از اینها نداشتیم و ما امروز می‌بینیم که بخش ضریب نفوذ اینترنت در ایران بالای 100% شده و مردم این رو به عنوان همونطور که عرض کردم مثل برق و آب مورد نیاز زندگیشون است. این رو ایشون هیچ وقت متوجه نشده. اخیراً هم در ارتباط با همین موضوع این که چرا مردم گرایش به سمت صدا و سیما اینقدر کم شده، حتی از بعضی از تنها مثلا با تلگرام هم حتی قابل قیاس نیست، یکی از شبکه‌های اجتماعی بازم به فرافکنی دست دادن و گفتن که مثلا امروز دیدم روزنامه جوان مال سپاه این رو نقل کرده، گفته که علتش اینه که این شبکه‌های خانگی، نمایش خانگی، اینها الان کار از دست صدا و سیما گرفتن و باید اون رو دیدید که شورای انقلاب فرهنگی رو موظف کردن در اختیار صدا و سیما قرار بده. ولی واقعیتش اینه که محتواهای داغون در به داغون و بیخود و بی جهتی که هیچ ربطی به زندگی مردم و هیچ کدوم از نیازهای مردم نداره، دلیلش اونه که مردم روی گردن هستن و تا اصل
به اصطلاح محتواها رو مورد رسیدگی قرار ندن و مردم رو اجازه ندن که خودشون دست به انتخاب بزنن به محتواهایی که نیازشون هست، این داستان به نتیجه نمیرسه. در ارتباط با موارد دیگه ما همین به اصطلاح موضوعات رو شاهد بودیم. فقط من میخوام یه تاکید اینجا بکنم در ارتباط با این برخورد جدیدی که صورت گرفت با عزتون، اعتصاب غذایی که سرکار خانم سیدال انجام دادن. امروز من دیدم که خواهرشون بازم استوری کردن و گفتن که چون خواهرشون هم وکیل پایه یک دادگستری هستن مثل خود خانم سیدال و گفتن که مراجعه کردن به دادگاه و ازشون خواستن که وکالتشون رو به عهده گیرن. گفتن که ما به شما اعتماد نداریم و وکیلی که خود ما طبق اون لیستی که ما خودمون داریم از اون طریق چیز می‌کنم. در حال میخوام بگم که این برخوردام هیچ نتیجه‌ای نخواهد داشت و من امیدوار هستم گوش شنوایی باشه، این حرفا رو بشنون و با این افراد، با این عزیزان برخوردار خاتمه بدن و زندانی‌ها رو آزاد بکنن و این مسیر و راهی نیست که بخواد حتی چیزی که خودشون میخوان به نتیجه برسونه. علی اکبر موسوی خائنی، نایب رئیس کمیته مخابرات مجلس ششم، ممنونم که تشریف آوردید. شیرین عبادی، وکیل و فعال حقوق بشر، برنده بخش روایتگری جایزه ارنست همینگوی ایتالیا در سال 2023 شد. خانم عبادی که 20 سال پیش جایزه صلح نوبل رو هم به دست آورده، در کتاب تا آزادی خلاصه ای از زندگی نامه و شرحی از فشارهای دولت ایران رو بر خودش به چاپ رسونده. در تازه ترین مورد از این فشارها، معاون قوه قضاییه ایران گفته که باید پرونده وکالت خانم عبادی لغو بشه. خانم عبادی در واکنش به این سخنان گفته که اعتبارش رو از مردم و از تعهدش به حقوق بشر دریافت میکنه، نه از نهادی که به گفته او تبدیل به غلام حلقه به گوش نهادهای امنیتی شده. شیرین عبادی، حقوقدان و فعال حقوق بشر، همین حالا از لندن به ما پیوسته. خانم عبادی، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید و تبریک میگم برای این جایزه. پیش از همه چیز من اصلا نمی‌دونستم که شما هنوز پرونده وکالتتون برجاست در ایران. آیا لغو شده الان؟ چه اطلاعاتی دارید؟ پروانه وکالت من صادر از کانون وکلای مرکزه و تا به الان اخطاری به من نشده که این پروانه باطل شده. اما خب با توجه به تغییراتی که در قانون مربوط به استقلال وکلا پیش آمده، بعید نیست که زیر بار تحمیل قوه قضاییه برن و پروانه وکالت من را لغو بکنن. البته باید بگم که من از سال 1388 خارج از ایران هستم و اساساً قبل از اینکه وکیل بشم من یک حقوقدانم. دیگه علم من رو که نمیتونم مصادره بکنم. من به عنوان یک حقوقدان همه جا میرم، صحبت میکنم، کتاب می‌نویسم و همین مسئله است که آقایون رو عصبی میکنه که چرا من حرف میزنم. و باید بگم همین کتابی که برنده جایزه تولستوی شد در حقیقت سومین کتابی است که من به زبان غیر فارسی منتشر کردم و کتاب‌های دیگر من هم که قبلا منتشر شده بود به زبان‌های متعدد منتشر شد. حتی برخی از اونها، یعنی ایران من، در برخی از کشورها مثل کانادا و آلمان در زمان انتشارش به عنوان بستسلر، یعنی فروشنده خیلی خوب شد. خانم عبادی، ببخشید فقط فرمودید تولستوی، منظورتون همینگوی بود، درسته؟ بله، صحیح می‌فرمایید، من اشتباه لفظی از من بود. هر دوتا نویسنده بزرگ هستن البته، ولی میدونم جایزتون جایزه همینگوی بود. در مورد کتابتون بیشتر بگید، در وصف فشارهایی که در ایران روی شما بود. ببینید، این کتاب ظاهراً سرگذشت منه و اینکه چرا از ایران خارج شدم، اما اصلش همونطور که در خود کتابم توضیح میدم، این سرگذشت من تنها نیست. سرگذشت بسیاری از افرادی است که برای حقوق بشر فعالیت میکنن. زیرا فعالیت در حقوق بشر در ایران مثل این است که شما یه بمب تو دستتون بگیرین و برین تو خیابون. با شما چه رفتاری میکنن؟ با یک مدافع حقوق بشر هم چنین رفتاری شده و در این کتاب من توضیح میدم از روی رفتاری که با من کردن شما میتوانید متوجه بشوید که با چه حکومتی مواجه هستید. این حکومت اگر با یک خبرنگار جوان و یا یک دانشجوی گمنام رو بخواد دستگیر بکنه، ببینید چه رفتاری باش داره. رفتاری که با من به عنوان یک وکیل مدافع، حقوقدان و برنده جایزه صلح نوبل کردن این بوده
ببینید با جوانها چه رفتاری میکنند. ما با این حکومت مواجه هستیم. ممنونم از شما. شیرین عبادی، حقوقدان و فعال حقوق بشر از لندن. وحید بهشتی، فعال سیاسی، به تازگی با هدف رسوندن پیام همبستگی مردم ایران با مردم اوکراین به کیف سفر کرده. موشه اوزمان، خاخام اعظم یهودیان، آقای بهشتی رو در این سفر همراهی میکنه. آقای اوزمان در گفتگوی با خبرنگار ما طناز خامه گفته با افزایش کمک‌های نظامی جمهوری اسلامی به روسیه شاید برنامه دولت اسرائیل برای کمک به اوکراین تغییر کنه. مجاز، من خیلی ممنون که وقتتون در اختیار من قرار دادید. شما از وحید بهشتی دعوت کردید به اوکراین بیاد. ممنون میشم بیشتر بر ما توضیح بدید. خیلی خوشحالم که وحید و همسرش به اوکراین اومدن تا در این زمان سخت برای ملت اوکراین که با یک تراژدی روبرو در جنگیه که از اون رنج میبره، در درجه اول همبستگی خودشون رو و کمک روحانیشون رو نشون بدن. علاوه بر این میخوام بگم همونطور که ملت اوکراین از راکت‌های روسی و پهپادهای ایرانی آسیب میبینه، ملت ایران هم از رژیمشون در عذابن. در نتیجه ما دشمن مشترکی داریم. این خیلی مهمه که مردم از ملیت‌ها و ادیان مختلف میان و با مردم اوکراین که الان سختی بسیاری میکشن ابراز همبستگی میکنن. من از وحید ممنونم. اون آدم قوی و با اراده‌ایه که از رژیم ایران نمیترسه، رژیمی که به حقوق بشر در کشورش هم پایبند نیست. میخوام از اینجا دوباره بهش خوش آمد بگم و براش در این سفر آرزوی موفقیت کنم. امیدوارم این سفر هم برای ملت اوکراین دستاورد داشته باشه و هم برای ملت ایران که برای آزادیش از رژیم تهران میجنگه و هم البته برای اسرائیل. شما در رابطه با همکاری نظامی که ایران داره با روسیه میکنه و این پهپادهایی که میبینیم ساخت ایران هست و الان ساختمان‌ها و خاک اوکراین رو هدف قرار میده چیه؟ کور رو پیدا میکنه و آب گودال رو. هر دوی اینها آدم کشی رو دوست دارن و اهداف مشابهی هم دارن. رژیم ایران آشکارا میگه میخواد کشور و ملت اسرائیل رو نابود کنه. رژیم روسیه هم میگه که میخواد ملت اوکراین رو نابود کنه. اونها به اینجا موشک شلیک میکنن و جنایت جنگی میکنن. این دو الان با هم متحد شدن. همین پهپادهای ایرانی که الان در اوکراین آدمها رو میکشن میتونن بعداً به سمت اسرائیل پرتاب بشن. روسیه هم در مقابل در زمینه اتمی و هواپیماهای جنگنده به ایران کمک میکنه. این هم اوکراین و هم اسرائیل رو تهدید میکنه و ما باید همه متحد بشیم و در برابر این شرارت بایستیم. 16 ماه از تهاجم روسیه گذشته و تو این مدت تغییرات زیادی کرده. در این مدت خب کشورهای اتحادیه اروپا خیلی کمک کردند به کشور اوکراین، اما این روزها می‌بینیم اوکراینی‌ها از اسرائیل میخوان که کمک بکنه. آیا تا به اینجا حمایت‌هاشون کافی بوده از نظر شما؟ מיום הראשון של מלחמה, האוקראינה מבקשת מישראל עזרה. این درسته. از همون روز اول جنگ اوکراین از اسرائیل درخواست کمک میکنه. من میتونم اسرائیل رو درک کنم که خودش با تهدیدهای حیاتی روبروه. تهدیدهایی از طرف ایران، حزب الله، حماس، سوریه، لبنان و جاهای دیگه. و روسیه هم از اسرائیل باجگیری میکنه. البته جامعه یهودی بزرگی هم در روسیه است که برای اونها هم خطر وجود داره. در نتیجه اسرائیل در شرایط حساسیه. علیرغم همه اینها من بارها از اسرائیل خواستم علاوه بر کمک بشردوستانه در زمینه تسلیحات دفاعی هم به اوکراین کمک کنه، از جمله با دادن سامانه گنبد آهنین. تجهیزات دفاعی که اسرائیل داره میتونن خیلی به اوکراین کمک کنن. میدونم که الان دولت جدید اسرائیل کمک‌های بیشتری به اوکراین میکنه و بعد از دیدار وزیران خارجه اوکراین و اسرائیل هم وزیر خارجه اوکراین به من گفت شرایط تغییر کرده و الان اسرائیل شروع کرده به دادن کمک بیشتر به اوکراین. وزرای اتحادیه اروپا قراره که دور هم جمع بشن در رابطه با تحولات روسیه در 3 روز گذشته صحبت بکنن و اینکه چه راهی هست که به اوکراین کمک بیشتری بکنن. شما فکر میکنید در سفری که امروز دارید به اسرائیل و در روزهای آینده با مقامات اسرائیلی صحبت میکنین در این رابطه؟
من سیاستمدار نیستم، اما سعی میکنم به ملت اوکراین کمک کنم. هر بار که به اسرائیل میرم با نمایندگان کنست و وزیران دیدار میکنم و براشون توضیح میدم که باید بیشتر از این چیزی که تا الان بوده کمک کنن. هیچ وقت چیزی رو از قبل برنامه ریزی نمی کنم، اما به امید خدا تلاش میکنیم و موفق میشیم. مرسی، ممنون از اینکه وقت خودتون رو در اختیار من قرار دادید. در ایران مادر بیتا شفیعی اراد، دانش آموز 17 ساله ساکن شاهینشهر که پیشتر در تجمع اعتراضی دانش آموزان به حملات شیمیایی به مدارس بازداشت و شکنجه شده بود، دیشب در حمله ماموران اطلاعات سپاه به خانه‌اش دستگیر شد. یک منبع نزدیک به خانواده او به ایران اینترنشنال گفته ساعت 11 دیشب 10 مامور اطلاعات سپاه بدون داشتن حکم به خانه این دانش آموز حمله کردند تا او رو دوباره بازداشت کنند، اما وقتی بیتا شفیعی راد رو در خانه نیافتند، مادرش مریم عباسی نیکو رو بازداشت کردند. بیتا شفیعی راد که فروردین پارسال توسط اطلاعات سپاه بازداشت شده بود، بعد از آزادی به غیر وثیقه از مردم خواسته بود که صدای او و دیگر بازداشت شدگان اعتراضات باشند. یه چیز خیلی مهمی که هست، وقتی منو بازداشت کرده بودن و رفته بودم زندان، بعضیا میترسیدن که مثلا اسم من رسانه‌ای بشه، میترسیدن واسه من اتفاق بیفته. اصلا اینطوری نیست، اصلا اینجوری نیست. شما اگه صدای من نباشی، صدای کسایی که داخل زندانن نباشید، اونا هر کاری که دلشون بخواد میتونن انجام بدن با من یا با کس دیگه ای که توی زندانه. پس صدای ما باشین. من به شخصه واسه خودم میرم، واسه شما میرم، دنبال آزادی ایرانم، شما و خودمم. خب تویی که میترسی بیرون بیای، پس از من حمایت کن. پس وقتی من رفتم زندان صدای من باش. پس وقتی من شهید شدم یا هر چیز دیگه‌ای صدای من باش. صدای همدیگه باشیم، باید متحد باشیم، نباید ازشون بترسیم. اینا هیچی نیستن، صفرن، هیچی نیستن، نباید ازشون بترسیم. اگه ازشون بترسیم بهشون داریم قدرت میدیم. ما میخوایم قدرت رو ازشون بگیریم، پس نباید ازشون بترسیم. وقتی اونجا بودن بهم گفتن اظهار پشیمونی میکنی، یه لحظه با این جمله من یاد یلدا آقا فضلی افتادم. گفتم اون دختری که همسن منه اون اظهار پشیمونی نکرد، چرا من باید اظهار پشیمونی کنم؟ چرا من مثلا الان باید پشت اونو خالی کنم اون به خاطر ما شهید شد؟ پس منم اظهار پشیمونی نکردم. اگه روزی منم زندان رفتم یا روزی منم دستگیر شدم، شهید شدم یا هر چی، شماها باید صدای ما باشید. من خودم صدای همه‌ام، صدای خودمم. تو هم من باش، صدای دیگری باش، متحد باشیم. هیچی نیستن، این حکومت هیچی نیست، صفر، متلاشیه، پودره. ماییم که با ترسمون بهش قدرت میدیم، پس نترسیم. همکارم شبنم آذر میگه خانواده بیتا شفیعی راد نگران وضعیت نامعلوم او هستند و از وضعیت مادرش که دیشب بازداشت شده هم اطلاعی ندارن. حمله به منزل بیتا شفیعی راد، دانش آموزی که در شاهینشهر قبلا بازداشت شده بود، دوشنبه شب ساعت 11 اتفاق میفته. 8 نفر که 2 مأمور زن هم در میان اونها بوده به منزلشون حمله میکنن. در این حمله با پدر و مادرش درگیر میشن برای اینکه تلاش داشتن بیتا رو با خودشون ببرند، اما بیتا منزل نبوده. در این درگیری تلفن همراه پدر بیتا ضبط میشه و در عین حال تماس میگیرن با 2 مأمور دیگه که بازپرس بودن. اون 2 نفر ملحق میشن و اینها تمام لوازم منزل رو تخریب میکنن، تا جایی که حتی قاب عکس ها رو باز میکنن، ساعت خونه رو باز میکنن، مبل رو میشکنن و در یک چنین شرایط جو خشونت آمیزی مادر بیتا خانم مریم عباسی رو بازداشت میکنن. در این وضعیت بیتا از اون لحظه به بعد در واقع پنهان شده و دیگه ازش اطلاعی ندارن. خانواده فقط معدودی از افراد ازش اطلاع دارن که کجاست. از مادرش هیچ خبری نیست و این منبعی که با ما صحبت کرده گفت که امروز پدر بیتا به اطلاعات سپاه و چند دستگاه امنیتی مراجعه کرده تا ردی از همسرش پیدا کنه، ولی همه اونها گفتند که در اینجا نیست. خب چرا خانواده فکر میکنن که اطلاعات سپاه بوده؟ چون 2 نفر از مامورانی که حمله کرده بودن به منزلشون که همون کسانی بودن که بیتا رو در فروردین 1401 بازداشت کردن. بیتا زمانی که بازداشت شده تحت بازجویی شدیدی قرار گرفت. او یک دختر 17 ساله خیلی شجاعه که در زمان بازجویی
بارها به مرگ تهدید شده. این منبع آگاه به ما گفت که در دوران بازجویی به او گفتن که تو رو در یک سلول انفرادی نگه می‌داریم و نیمه شب بهت حمله می‌کنیم و حتی به اعدام و کشته شدن تهدیدش کردن. با این حال زمانی که او با قاضی مواجه میشه، یک سیلی در گوش قاضی میزنه به خاطر حرف‌های نامربوطی که به او زده بودن و همین باعث میشه که در بازجویی بعدی انگشتش رو بشکنن. به هر حال اتفاقی که افتاده اینه که بعد از اینکه بیتا آزاد میشه با قید وثیقه که یک فیش حقوقی بوده، ویدئویی رو منتشر میکنه و در این ویدئو به همه میگه که اگر من ناپدید شدم بدونید من رو بازداشت کردن و در عین حال از همه مردم میخواد که متحد شن و صدای بازداشت شدگان باشن. جسارت این دختر و شهامتی که داشته به هر حال موجب شده که همچنان تحت نظر باشه و این رفتار خشونت‌آمیزی که با این خانواده شده محصول احتمالاً همینه که این خانواده کوتاه نیومدن. الان هیچ خبری از وضعیت مادر بیتا نداریم. به شدت نزدیکان نگران هستند و در واقع از همه شهروندان خواستند که از این خانواده حمایت بکنن و همینطور درخواست کردند که فعالان حقوق بشر و رسانه‌ها از این خانواده حمایت بکنن. شبنم آذر بود همکارم. دیوان عالی آمریکا ساعتی پیش اعلام کرد دادگاه‌های هر ایالت میتونن درباره قوانین مربوط به انتخابات که در مجلس ایالتی تصویب میشه نظر بدن. این تصمیم بعد از اون گرفته شد که مجلس ایالتی کارولینای شمالی تصمیم گرفت قوانین انتخاباتی رو بدون اعمال نظر از سوی دادگاه ایالتی تغییر بده. این رأی دیوان عالی میتونه تاثیر مهمی هم در انتخابات ریاست جمهوری آمریکا بذاره، اما قراره تا هفته آینده و قبل از اینکه قضات دیوان عالی به تعطیلات تابستونی برن، این دیوان درباره 9 پرونده مهم دیگه تصمیم گیری کنه. یکی از آخرین تصمیم گیری های مهم این نهاد لغو قانون حق سخت جنین در تابستان گذشته بود که بسیار جنجالی شد. اعمال تبعیض مثبت در بالاترین سطوح آموزشی آمریکا یکی دیگر از این تصمیمات مهم، حقی که دیوان عالی 46 سال قبل اون رو تایید کرده بود، اما حالا گفته شده 6 قاضی محافظه‌کار در این دیوان ببخشید تمایل به تجدید نظر در این رأی دارند. موضوعی که دولت بایدن با اون مخالفه و لغو این قانون رو به مثابه اعمال تبعیض بیشتر علیه دانشجویان سیاه‌پوست و لاتین تبار میدونه. سرنوشت طرح بایدن برای حذف یا کاهش بدهی‌های مربوط به وام‌های دانشجویی هم که بر زندگی میلیون‌ها نفر در آمریکا تأثیر میذاره در دست دیوان عالی آمریکاست. طرحی برای حذف بیش از 400 میلیارد دلار بدهی دانشجویی که چند هفته پیش از سوی کنگره و مجلس سنا تصویب شد، ولی حالا ممکن است سوی دیوان عالی نقض بشه. جو بایدن گفته این طرح در راستای منافع طبقه متوسط و طبقه کارگر آمریکاست. باور دارم که طرح من مسئولانه و منصفانه است. تمرکز این طرح روی منافع طبقه متوسط و طبقه کارگر. این طرح به بدهکاری فعلی و آینده کمک میکنه و یک سیستم فروپاشیده رو ترمیم خواهد کرد. این اقدامات دولت من در وهله اول در راستای تلاش برای مغروم به صرفه‌تر کردن تحصیلات دانشگاهیه. اما افراد مذهبی در آمریکا در انتظار 2 تصمیم مهم دیگه از سوی دیوان عالی ایالات متحده هستند. یکی از اونها تصمیم در پرونده یک پستچی مسیحیه که به دلیل مذهبی حاضر نشده روزهای یکشنبه بسته‌های پستی آمازون رو تحویل بده و دیگری پرونده یک گرافیست مسیحیه که میخواد برای همه مردم وبسایت‌های عروسی طراحی کنه جز زوج‌های همجنسگرا. علی رهنما حقوقدان از واشنگتن با مساق رهنما، بعضی از این پرونده‌هایی که الان در دست دیوان عالی هست یا به دست دیوان عالی خواهد رسید، بعضی از پرونده‌های بسیار تاریخی هستند در آمریکا، از جمله حق آزادی‌های مذهبی مثل همون اگر به یاد داشته باشید نانوا یا شیرینی پزی که حاضر نشده بود برای همجنسگرایان کیک بپزه، بحث قانون سخت جنین یا همین رو علیه وید، بحث تبعیض مثبت یا همون افرماتیو اکشن. چقدر فکر میکنید که این دیوان عالی جدید با این قضات محافظه‌کار میتونه بعضی از این تاریخی ترین احکام دیوان عالی رو تغییر بدن؟ سلام عرض میکنم خدمت شما فرداد و همینطور بینندگان عزیزی که همراه ما هستند. چیزی که من فکر میکنم اینه که در مورد هر کدوم از این احکام تفاوت‌هایی خواهیم دید بین اینکه چه چیزی دادگاه تصمیم خواهد گرفت. درسته که اکثریت قریب اتفاق اعضای این دیوان عالی الان
قضاتی هستن که افکار نزدیک به جمهوری خواه دارن یا افکار سنتی دارن، اما واقعیت اینه که در دادگاه و کیس ها و پرونده های متفاوت نظرات متفاوتی داشتن. مثلا همینطور که گفتی در مورد پرونده این که آیا دادگاه‌های ایالتی میتونن تصمیم بگیرن برخلاف قانونگذاران ایالتی وقتی بحث انتخابات فدرال رخ میده، دیدیم که همین قضات محافظه‌کار به جمع قضات دموکرات‌تر اومدن و رأی رو دادن که تایید کننده نظر بیشتر دموکرات‌ها بود. ولی خب در مورد آزادی‌های مذهبی اینطور به نظر میرسه که بعضی از قضاتی که در دوره آقای ترامپ به دادگاه به دیوان عالی پیوستن بیشتر نظراتی نزدیک به سنتی ها و جمهوری خواهان آمریکا دارند و احتمالاً در این پرونده ها اگر بحث آزادی های مدنی و آزادی های مذهبی مخصوصا پیش بیاد، سعی خواهند کرد که این آزادی ها رو افزایش بدن. اما خب در مورد پرونده این پستچی که پیش اومده یک مقدار بحث پیچیده تر هست. برای این هست که مورد بحث این هست که آیا این پستچی میتونه در روز یک شنبه به عنوان یک شخص مسیحی که اعتقاد داره یک شنبه ها نباید کار کنه سر کار ظاهر نشه، زمانی که میدونسته این قسمتی از کارش خواهد بود. و این بحثی هست که یک مقدار سخت هست از این منظر که یک قانونی در آمریکا این درخواست رو از کارفرما میکنه که آزادی‌های مذهبی کارمندانشون رو رعایت کنن تا جایی که فشارهای زیادی به بیزنس اونها، به کار و کسب و کار اونها وارد نشه. اما اینکه این چه خطی میشه کشید که این فشارها رو تعیین کرد هنوز دقیقاً برای این کیسی که امروز یعنی قراره در دادگاه تصمیم گیری بشه مشخص نیست. به نظر من دو تا موضوعی که این روزها درگیرش هستن قضات این هست که اگر به چقدر میشه به کسب و کارها فشار آورد، از اون طرف چقدر میشه آزادی‌های مدنی مثل آزادی مذهبی رو حفظ کرد. فکر نمی کنم که دقیقاً مشخص باشه چه به کدامین سو میره دادگاه عالی، دیوان عالی، ولی فکر نمی کنم که فراتر از اون جایی که الان هست خیلی بخواد بره، چون کار رو برای کسب و کارها سخت میکنه. حالا دو تا پرونده‌ای که نسبتاً به هم شبیه هستند و هر دو تا مربوط به آزادی‌های مذهبی است به شکلی، همینی است که اشاره کردید و دیگری این که یک کسب و کار خصوصی چقدر مجبور هست به کسانی سرویس بده یا خدمات ارائه بکنه که الزاماً با باورهای اونها یا نحوه زندگیشون موافقت نداره، مثل همین عکاس یا گرافیستی که گفته حاضر نیست برای همجنسگرایان کاری طراحی بکنه. این یک موضوع جنجالی است در آمریکا که فاصله حق آزادی‌های مذهبی و اینکه تبعیض قائل نشیم علیه دیگران کجاست؟ خب این سوال خیلی مهمی هست. همینطور که دیدیم در فوریه زمانی که بحث‌های شفاهی در دیوان عالی در انجام بود، این بحث خیلی توی سوال‌هایی که می‌پرسیدن قضات این دیوان مشخص بود که بعضی از این قضات دارن به این مسئله فکر می‌کنن که این قانون ایالتی که در کلرادو وجود داره که نمیتونن این تبعیض رو به وجود بیارن آیا برخلاف قانون اساسی هست یا نه. مشکلی که دارن این هست که چگونه میتونن اون رو ربط بدن به قانون اساسی آمریکا و اینکه این حق رو از دولت ایالتی بخوان سلب کنن که بتونه روابط بین بیزنس هاش و مردم رو تنظیم کنه. من فکر میکنم بر این مورد هم چون باز به صورت سنتی قضات نزدیکتر به جمهوری خواهان و سنت هم کار سختی داشتن در که آزادی ها رو در مقابل آزادی های بیزنس ها و کسب و کارها قرار بدن. این کیس هم فکر می‌کنم به صورت مشخصی قرار باشه، دقیقاً ما بدونیم چه جوری بیرون میاد یا اگر هم بیرون بیاد احتمالاً دادگاه چیز عجیبی است در کل. این نیست مثلا یه نمونه ایرانیشو بذارید بگم که شاید ملموس‌تر باشه برای بیننده‌هامون. فرض بکنید که یک ایرانی طرفدار جمهوری اسلامی بره در یک قنادی در لس آنجلس و بگه که عکس خمینی رو مثلا بذارید رو کیک من. باور مذهبی من این هستش که مثلا خمینی خیلی شخصیت مهمی هست برای من و این کارو بکنید. عملا در این قانون اون طرف مجبور این کارو بکنه، اینطور نیست؟
ببینید بستگی داره که در کدوم ایالت باشه. فرض کنید در کلرادو بله در کلرادو اون شخص مجبور هست که این کار رو انجام بده، ولی بحثی که وجود داره اینه که این قدرت قانونگذاری در این زمینه آیا باید به سمت ایالت‌ها بره یا اینکه دولت فدرال میتونه این حق آزادی رو برای آدم‌ها اینقدر فراتر ببینه که این قانونگذاری ایالتی رو محدود کنه. در دید من اتفاقی که داره میفته یه مقدار فراتر از اون چیزی که قانون اساسی آمریکا در نظر داشته داره میره. یعنی چی؟ یعنی که در طبق قانون اساسی این آزادی‌ها با اینکه قرار هست تضمین بشن، اما قرار نبوده تا این حد پیش برن که اگر یک شخصی داره بیزنسی رو انجام میده، مثلا مثل مثالی که شما زدین، بخوان جلوی نگفتن اون آدم رو در این قرارداد کاری بگیرن. من فکر میکنم که این تغییرات از اوایل دهه 20 به این صورت شروع شد که میخواستن مطمئن بشن مخصوصا سیاه پوستان میتونن از بیزنس هایی که در ایالت های دیگر هستن یا ایالت های خودشون استفاده کنن. برای همین دولت فدرال از اون اختیارات خودش استفاده کرد که بگه این مربوط میشه به بیزنس کسب و کارهای بین ایالتی، مثل اون اتفاقاتی که در هتل ها و بقیه جاها افتاد. اون رو کامل میشه درک کرد و میشه اون رو ربط داد به قانون اساسی. اما اینکه شما وارد تک تک اینها بشید و مجبور کنید کسب و کارها رو، این فراتر از احتمالاً روح قانون اساسی است، ولی خب جای سختی دیوان عالی قرار گرفته که بخواد رأی بده. ممنونم از شما علی رهنما، حقوقدان از واشنگتن. ممنون که برنامه 24 رو دنبال کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از کاخ سفید به پایان میبریم.